مریم عیسی جان بلا مکان عروج نمود قفس الوجود از طیر محمود خالی ماند و بلبل قدم به صحرای عدم و عندلیب الهی بر سدره ربانی به خروش آمد. سرادق عزت بردرید و همای رفعت از شاخسار بهجت برپرید. افلاک‌های بلند بر خاک تیره بنشست و نعره‌ها از دل پردرد برخاست. آب گوارا به خون تبدیل شد و صحن فردوس برید به خون آمیخته. بلی تیر قضای الهی را سینه منیر دوستان لایه و کمند بلای نامتناهی را گردن عاشقان شاید. هر کجا خدنگی است بر صدر احباب وارد آید و هر جا غمی است بر دل اصحاب نازل گردد. عاشقان را چشم تر باید و معشوقان را ناز و کرشمه شاید. حبیب اگر صد ناله سراید محبوب بر جفا بیفزاید. اگر شربت وصال خواهی تن به زبان در ده و اگر خمر جمال طلبی در وادی حرمان پاره. مریم
و آب از دیده مپاش و از بی صبران مباش. پیراهن تسلیم پوش و از باده رضا بنوش. و عالمی را به درهمی بفروش. دل به قضا دربند و به حکم قدر پیوند. چشم عبرت برگشا و از غیر دوست سرپوش. که عنقریب در محضر قدس حلقه زنیم و به حضرت انس رو آریم و از بربط عراق نغمه حجازی بشنویم و با دوست ملحق شویم. ناگفتنی بگویی و نادیدنی ببینی و ناشنیدنی بشنوی و به آهنگ نور هیکل روح را به رقص آوری و در حریم جان بزم خوشی بیارایی و از ساقی جلال ساغر جمال برگیری و به یاد رخ ذوالجلال خمر بی مثال در نوشی. چشم را از آب پاک کن و دل را از حزن برو و قلب را از غم فارغ نما و به آهنگ ملیح برخوان. گر تیغ بارد در کویان ما گردن نهادیم الحکم